با سلام و درود بر شما، من افشین هستم با 28مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته‌ای که گذشت هفته به ظاهر آروم بود و بیشتر اخبار حول محور اجرای توافقنامه ژنو میگذشت. در برنامه این هفته ابتدا بخش‌هایی از سخنان آقای روحانی در اجلاس داووس سوئیس و واکنش جان کری وزیر امور خارجه آمریکا به برخی از آن سخنان می‌پردازیم و پس از آن واکنش یک مسئولی در ایران به واکنش آقای کری و در بینابین این واکنش‌ها هم چند خبر ریز و درشت دیگه هم خواهیم داشت. در هفته گذشته آقای دکتر روحانی برای شرکت در اجلاس مجمع جهانی اقتصاد وارد سوئیس شدند. خودمونی ما این سوئیس هم با اینکه 1/10 مساحت ایران هم نداره، از داشتن برکت نظام مقدس اسلامی هم محرومه، نایب برحق امام زمان هم هیچ توجهی بهش نداره، در نتیجه هیچ اقتداری نداره، ولی یه جورایی تبدیل شده به چهارراه تمام اتفاقات مهم جهان. نمیدونم چرا. بگذاریم. خلاصه آقای دکتر روحانی در این مراسم اجلاس مجمع جهانی اقتصاد برای حضار سخنرانی فرمودند. من اقتصاد ایران را نزدیکترین، همگونترین و با ظرفیتترین اقتصاد به اقتصادهای موفق نوظهور می‌بینم و آینده را همراه و در کنار آنها ترسیم می‌کنم. اقتصاد ایران نزدیکترین اقتصاد به اقتصادهای موفق نوظهور جهانه از نظر ایشون. در همین اثنا که ایشون این سخنان را میراندند، صدا و سیمای ملی اتفاقاً چند تا گزارش پخش کردن که نشان از قدرت این اقتصاد موفق نزدیک به اقتصادهای نوظهور جهان داشت. بدهی 688 میلیاردی شرکت‌های هواپیمایی به نفتی‌ها. چی؟ بدهی 688 میلیارد تومانی شرکت‌های هواپیمایی که بیشترشون دولتی یا نیمه دولتی هستن به شرکت‌های نفتی که اونا هم دولتی تر هستن؟ اینو کی میگه؟ این رو مدیر مالی شرکت ملی پخش فرورده‌های نفتی امروز خبری کرده و گفته شرکت‌های هواپیمایی پارسال حدود 70% نرخ بلیتشون رو به دلیل افزایش 500 تومانی هر لیتر سوخت بالا برده بودن، ولی همچنان قیمت سوختشون رو پرداخت نمی‌کنن. یعنی پولشو از مردم گرفتن ها، ولی زورشون میرسه پولشون نمیدن به شرکت‌های نفتی. تازه میدونین این بدهی 688 میلیارد تومانی بر اساس چه نرخ بنزینی محاسبه شده؟ به گفته رفعتی شرکت‌های هواپیمایی حتی نسبت به اونچه که خودشون به عنوان بدهی بر اساس هر لیتر سوخت 200 تومان قبل هم حساب کردن پرداختی نداشتن. لیتری 200 تومان، نه 700 تومان. یعنی این بدهی 687 میلیارد تومانی رو ضرب در تقریبا 4 بکنین تا رقم اصلی بدهی شرکت‌های هواپیمایی به شرکت‌های نفتی دستتون بیاد. خب این یه مثال از همگونی این اقتصاد با اقتصادهای موفق جهان. مثال بعدی، مطالبات معوق بانکی، پرونده‌ای که هر روز قطورتر میشه و منابع بانک‌ها رو اصطلاحاً قفل کرده. مسئولان نظام بانکی شرکت ساماندهی مطالبات معوق رو برای حل این مشکل ایجاد کردند. برای حل این مشکل ایجاد کردند. به به، چه فکر بکری. بانک‌ها اومدن به یه سری آدم بر اساس روابطشون و زورشون یه وام‌های کلونی پرداخت کردن و این سیستم اقتصاد انقدر همگونه، انقدر با ظرفیته، انقدر نزدیک به اقتصادهای موفق جهانه که اون آدما نمیان بدهیاشون رو پرداخت کنن. بانک‌ها هم که خیلی در سطح بانک‌های جهانی عمل میکنن، هیچ وثیقه‌ای از این آدما دریافت نکردن که حالا بتونن از طریق اون وثیقه‌ها این وام ها رو پس بگیرن. فقط برای مرخصی دادن به زندانیان سیاسیه که وثیقه های چند صد میلیون تومانی دریافت میشه. این هم از خصوصیات خاص نظام مقدسه. عرض میکردم بانک ها اومدن همینجوری بدون وثیقه این وام های چند میلیاردی رو دادن. حالا اومدن یه شرکتی تأسیس کردن تا بره این پول ها رو از اون کسایی که زورشون زیاده و روابط خاص دارن پس بگیره. یعنی باید یه هزینه‌ای بدن تا شاید اون بدهی رو بر اساس نرخ ارز 3-4 سال پیش بتونن پس بگیرن. حالا این شرکت کی تأسیس شده؟ شرکت ساماندهی مطالبات معوق در اواخر سال 87 تأسیس شد. یعنی این بدهی‌ها در سال 87 انقدر زیاد بوده که مجبور شدن برن این شرکت رو تأسیس کنن.
چقدر بوده حالا این بدهی‌ها؟ مجموع مطالبات معوق نظام بانکی زمان شروع به کار این شرکت 38,000 میلیارد تومان بود. 38,000 میلیارد تومان اون موقع یعنی 38 میلیارد دلار. یعنی به پول امروز 110,000 میلیارد تومان بدهی بوده. خب حالا چقدر شده؟ اما حالا عقربه میزان مطالبات معوق رقم 80,000 میلیارد تومانی رو نشون میده که دست کم 5 برابر استاندارد جهانیه. خوب شد حداقل ما در یک زمینه ای از استانداردهای جهانی بالاتریم. از این 80,000 میلیارد تومان مطالبات معوق چه میزانش رو برای پیگیری به شما ارائه کرده؟ شاید به شما عرض کنم یه چیزی بالغ بر تا امروز 5,000 میلیارد ریال. جالبه. سیستم بانکی کشور اومده همینجوری وام داده بدون وثیقه. البته نه به همه، به بعضیا. 80,000 میلیارد تومان که اگر بخوایم با نرخ دلار یا نرخ تورم محاسبه بکنیم رقم واقعیش میشه بالای 200,000 میلیارد تومان. بعد خود سیستم بانکی که خیلی به سیستم‌های پیشرفته جهان نزدیکه هیچ سیستم اجرایی برای دریافت یا وصول این بدهی‌ها نداره. به همین بهونه رفته یه شرکت تأسیس کرده تا اونا برن این بدهی‌ها رو وصول کنن. حالا بعد از 5 سال که از فعالیت این شرکت میگذره تازه معلوم شده که رقمی که بهشون اجازه دادن اونا برن پیگیری کنن 500 میلیون تومنه یا 5,000 میلیارد ریال. حقوق کارمندای این شرکت تو این 5 سال بیشتر از 500 میلیون تومان شده. عدالت اجتماعی اسلامی، مردم سالاری دینی. یکی دیگه از صحبت‌های آقای روحانی که واکنش‌هایی رو در پی داشت این بود: ایران در دنبال کردن برنامه هسته‌ای خود جز استفاده صلح‌آمیز از آن را نمی‌خواسته و نمی‌خواهد و هیچ مانعی را نیز بر سر راه پیشرفت علمی خود نمی‌پذیرد. بعد از این تأکید بر استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای و حقوق هسته‌ای، آقای جان کری وزیر امور خارجه آمریکا واکنش نشان داد. Let's be clear. If you are serious, اجازه بدید شفاف باشیم. اگه شما درباره یک برنامه صلح‌آمیز جدی هستید، اثبات آن برای جهانیان که برنامه شما صلح‌آمیز است کار دشواری نیست. مطمئناً کشوری با یک برنامه اتمی صلح‌آمیز نیازی به ساخت تأسیسات غنیسازی اورانیوم در عمق و تاریکی کوهستان‌ها ندارد. چرا نداره آقا جان؟ من الان برای شما ثابت میکنم داره. ببینین زیر زمین در کمال صلح و آرامش نظام مقدس انقدر اورانیوم غنی میکنه تا بتونه باهاش یه بمب بسازه. بعدم خیلی صلح‌آمیز زیر زمین بمب رو میسازه و بعدم که بمب آورد روی زمین صلح کامل برقرار میشه و هیچکس جرئت نمیکنه با ایران وارد جنگ بشه. رئیس جمهور روحانی گفت که ایران هیچ تمایلی برای ساخت سلاح اتمی ندارد. جهان از این پیام استقبال میکند. سخنان به تنهایی بی‌معنا هستند مگر اینکه با انجام دادن اقدامات عملی معنی دار بشه. بعد از مخابره این خبر به داخل ایران برخی از مسئولین نظام مقدس برآشفتند و به این واکنش جان کری واکنش نشان دادند. آقای کری گفتن ما از ایران الفاظ نمیخوایم، عمل میخوایم. امروز خوبه ما راجع به عمل تصمیم بگیریم که نسبت به این رفتارهای آمریکا چه تصمیم عملیاتی در بودجه میگیریم. اون وقت این عمله که اونها متوجه بشن جمهوری اسلامی چشمان بینایی داره، وقتی رجزخوانی میکنن اینجا تصمیم عملیاتی برشون میگیرن. وقتی رجزخوانی کنن اینجا تصمیم عملی گرفته میشه. البته با یه نگاه کوتاهی به کارنامه رجزخوانی اونا میشه فهمید که خیلی هم رجزخوانی نمیکنن و اتفاقا عمل میکنن. اما در مورد نظام مقدس نیازی نیستش که کارنامه‌اش رو بررسی کنیم. خود علی آقای لاریجانی کار ما رو ساده کرد. یعنی در همین سخنرانی دقایقی بعد ایشون فرمودند این نکته‌ای که رهبر معظم انقلاب چند ساله داره تأکید میکنن در اقتصاد مقاومتی، در جهاد اقتصادی، در بالا بردن رونق اقتصادی، خب مجلس هم قوانینی تصویب کرد ولی چیزی رخ نداده که آدم احساس بکنه که میتونیم روی این سوار بشیم. واقعا آگاهان و کارشناسان شیفته این ادبیات برادران لاریجانی هستند. خلاص آقای لاریجانی تنها چند دقیقه بعد از رجزخوانی راجع به عملگرایی
یک مثال زیبا زدن که مصداق بارز عملگرایی در نظام مقدس بود. یعنی تازه وقتی رهبر معظم انقلاب یه چیزی گفتن، الان بعد از چند سال که از اون فرمایش ایشون میگذره هنوز هیچی نیست که روش سوار شن، یعنی فقط حرفشو زدن. آقای روحانی در اون دیدار داووس سخنان زیادی راندند و کلا سرعت سخنرانیشون بی اغراق 3 برابر سرعت سخنرانی‌های داخل کشور بود. هر زمان که تغییری ملموس و واقعی در عدول از خصومت ورزی دیگران مشاهده کند، ایران نیز متناسب با آن پاسخ مثبت می‌دهد. از ایرانیان خارج از کشور استفاده کنید. ارتباط با اونها را قوی و قوی‌تر کنید. یعنی این سخنرانی 20 و چند دقیقه‌ای ایشون در سوئیس برابر با یک سخنرانی حداقل 1 ساعته در داخل کشور بود و این نشان از تفاوت ارزش وقت در سوئیس و نظام مقدس داره. و آخرین نکته‌ای که از این سخنرانی ایشون در برنامه این هفته بهش میپردازیم این بود. و از همه حضار محترم دعوت نمایم به ایران سفر کنید. البته من امیدوارم که در بین حضار محترم هیچ دانشمند ایرانی حضور نداشته باشه، چون به سرنوشت امید کوکبی یا حمید بابایی دچار میشه. نمیشناسیشون؟ امید کوکبی دانشجوی دکترای فیزیک نور در تگزاس آمریکا بود که وقتی برای دیدار خانواده‌اش به ایران رفت دستگیر شد و بعد از 1 سال و اندی که در زندان بود به 10 سال زندان به جرم جاسوسی محکوم شد بدون ارائه هیچ مدرکی دال بر جاسوسی ایشون. حمید بابایی هم دانشجوی دکترای اقتصاد در بلژیک بود که پس از ورود به ایران احضار، بازداشت و در دادگاه 10 دقیقه‌ای به ریاست قاضی صلواتی به 10 سال حبس محکوم شد. ادامه ماجرا هم از زبان همسر حمید بابایی. ما حدود 3-4 روز بود که برگشته بودیم ایران، با حمید تماس گرفتن از وزارت اطلاعات و ازشون خواستن که بیاین. بعد اونجا به حمید پیشنهاد داده بودن که شما برگشتید بلژیک میتونید با وزارت همکاری داشته باشید و در واقع یک آمار و اطلاعاتی از فعالیت دانشجوها، فعالیت ایرانیایی که اونجا هستن به ما ارائه بدید. و اونجا حالا به هر حال به توافقی نرسیده بودن و حمید اومده بود بیرون و یکی از اونها به حمید برگشت و گفته بود که اگه این کارو نکنی وزارت میتونه برات مشکل ایجاد کنه. و وکیل تمام مدت سکوت کرده بود. وکیلی که به من گفتش که من همسر شما هیچ چیزی برای دفاع نداره و در واقع کاری نکرده که بخوام ازش دفاع کنم. تمام مدت نشسته بودن و سکوت کرده بودن و همین در واقع اتهام هایی که وزارت اطلاعات به ما نسبت داده بودن رو یکی یکی قاضی پرونده خونده بودن و حتی اجازه نداده بودن همسر من دفاع کنه از این اتهام ها. خبر بعدی مربوط میشه به آموزش و پرورش. تعدیل نیروهای مازاد در دستور کار آموزش و پرورش. برآوردی که ما داریم در کشور 58,000 نیروی انسانی مازاد داریم. 58,000 نیروی مازاد، اونم در آموزش و پرورش. خب حالا با این نیروی مازاد چیکار میکنین؟ ما داریم برنامه‌ریزی میکنیم که برای سال آینده یه بخشی از این نیروی انسانی رو براشون برنامه‌ریزی بکنیم که یا از سیستم ما خارج بشن یا اینکه در جایی که میتوانن مشغول بشن که ما بتوانیم بهره‌وری نیروی انسانی رو افزایش بدیم. یعنی به قول دیگه ایشون دارن برنامه‌ریزی میکنن که برای سال آینده این نیروی مازاد یا از سیستم ایشون خارج بشن یا از سیستم ایشون خارج بشن. خب این از نیروی مازاد. حالا هزینه این نیروی مازاد چقدر هست؟ تقریباً هزینه این تعداد نیروی انسانی که عملاً کاری ندارند 1000 میلیارد تومانه. توجه فرمودین 1000 میلیارد تومان چقدر پوله؟ هزینه زندگی 58,000 معلم در ساله. اون موقع 80,000 میلیارد تومان از پولهای مردم توسط نظام بانکی نظام مقدس پرداخت شده به 173 نفر از نور چشمی‌های نظام که حالا پس گرفتن این پولها مذاکراتش از مذاکرات 5+1 هم سخت‌تره.
بله، همین آقای وزیر که در 14 دی ماه امسال راجع به بیکار کردن 58,000 معلم در سال آینده صحبت می‌کردن، در 7 بهمن امسال راهکار ارائه دادن. افزایش مدارس غیر دولتی راهکار آموزش و پرورش برای جبران کمبودها و کم کردن مشکلات. ما باید تسهیل کنیم شرایط تأسیس مدرسه رو و تشویق کنیم که مردم بیان و مدرسه تأسیس کنن. راهکار ایشون برای حل مسئله کمبود فضای آموزشی اینه که مردم بیان مدرسه خصوصی بسازن و اون 58,000 معلمی که قراره سال دیگه بیکار بشن برن توی این مدرسه خصوصی ها درس بدن. یعنی وزارت آموزش و پرورش نظام مقدس که طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران متعهد به فراهم کردن فضای آموزشی رایگان تا دانشگاه هست، الان راهکار ارائه میده که مردم بیان مدرسه خصوصی بسازن. امیدواریم که انشالله به این وسیله آموزش پرورش بتواند اعتباراتی که توسط دولت در اختیارش قرار میگیره به مناطق محرومتر و نیازمندتر اختصاص بده. آقای وزیر آموزش و پرورش عزیز، دولت نظام مقدس که تا به حال برای بسیاری از مناطق محروم مدرسه نساخته یا مدارس اینطوری ساخته، امروز باید از مردم عذرخواهی کرده و اقدام به ساخت مدارس کنند. البته نه مدارسی که با بخاری نفتی غیر استاندارد گرم میشن و پنجره‌های اون حفاظهای شبیه به زندان داشته باشن، مثل مدرسه شیناباد. بعد از 35 سال که از به دست گرفتن قدرت توسط مردان خدا یا روحانیون میگذره، هنوز در بسیاری از مناطق ایران مردم از داشتن مدرسه محروم هستند. نوجوانان در بسیاری از روستاهای کشور برای رفتن به دبیرستان باید عازم شهرها شن، گاهی 10 کیلومتر دورتر از روستاشون که محل زندگیشون هست، هرچند که وضعیت مدرسه ها در شهرها هم تعریف زیادی نداره. در عوض صدها میلیارد دلار از درآمدهای کشور که متعلق به همین مردمه، بنا به اصرار یک عده مشخص صاحب قدرت در رسیدن به انرژی هسته‌ای خرج شده که هنوز 1 کیلووات برق هم تولید نکرده. امروز هم به جای پایان دادن به این روش که غلط بودن اون اثبات شده، وزیر آموزش و پرورش صحبت از بیکار کردن 58,000 نیروی این وزارتخونه و دعوت از مردم برای مدرسه سازی میکنه، در صورتی که کمترین حق مردم برابر با قانون اساسی جمهوری اسلامی حق تحصیل رایگانه. برنامه این هفته هم در همینجا به پایان میرسه. امیدوارم که مفید واقع شده باشه. اگر مفید یافتید حتما در اشتراک گذاری آن کوشا باشید. با تشکر از همکاران در تلویزیون اندیشه که زحمت پخش برنامه رو کشیدن و با تشکر از شمایی که همیشه در صفحات اجتماعی من رو مورد لطف خودتون قرار میدین و با توجه به این برنامه به من دلگرمی میدین. تا دیدار بعدی، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.